أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارک و تعالی را بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمتهای خوبش. الله تبارک و تعالی از لطف و کرم خودش ما و شما را خلق کرد و صاحب نعمت کرد. نعمتهای بسیار بیشمار برای ما و شما عطا کرد تا ما و شما در این حیات، در زندگیمون، از اون نعمتهایی که الله سبحانه و تعالی برای ما و شما داده است استفاده ببریم، بهره مند شدیم. در مقابلش بر عهده ما و شما شکرانه نعمتهای الله سبحانه و تعالی واجب است. و ما بکم من نعمت فمن الله، هیچ نعمتی نیست در نزد شما مگر اون نعمت از جانب الله سبحانه و تعالی است. هر چی که ما داریم از حیات، از جسم، زن، فرزند، پدر، مادر، کار، تجارت، ماشین، هر چی که داریم، همه چیزمون همش از جانب الله سبحانه و تعالی است. الله مهربان بسیار نسبتی بندگانش لطف و کرم مهربان است. پس شکری خداوند نعمتش زیاد میکند. لئن شکرتم لازیدنکم و لئن کفرتم این عذابی لشدید. در جمعه گذشته بعضی دوستان درخواست کردند که بازم درباره تربیت تعلیم فرزندان صحبت بکنیم. خواستم که یک جمعه را با درباره فرزندان صحبت کنیم. واقعا خیلی این موضوع نیاز به سخنرانی دارد، به بیان دارد. اکثر ما و شما نسبت فرزندانمون کوتاهی می‌ورزیم. خطا میکنم شاید 90% ما و شما اهمیت میتیم دیگر کارها را، یعنی که دنبال دنیا شدیم. اگرچه با زبان میگم نه که در حقیقت نگاه کنی، اکثر ما و شما یعنی دل به دنیا دادگیم، فریفته مکر حیله این دنیا را خوردگی هستیم. زمانه خیلی فردا را گذشته، خیلی خطرناک شده. اهل باطل با تمام برنامه‌هاش اومدگی در معرکه، در میدان، از هر طرف ما و شما را فساد، گناه، معصیت، حرام، گناه، همه ما و شما را احاطه کرده از هر طرف. یعنی اون زمانی که ما و شما در اینجا حاضر زندگی میکنیم خیلی زمان خطرناک است. که پیغمبر الله صلی الله علیه و سلم این زمانه را 1400 چند سال پیش بیان کرده بود. احوال ما و شما را، این زمان ما و شما را که خیلی زمان خطرناک است. یعنی خطرش اونقدر بالا است که حبیب خدا صلی الله علیه و سلم اون زمان تقریبا 1444 سال پیش
ما و شما تا امتش با خبر ساخته بود که با خبر باشین. یعنی همین زمان ما و شماست که هر جا که رفتیم، هر جا قدم زدیم، هر جا نگاه کنیم، هر جا که بریم، هر چی میشنویم، همه حرام هستند، همه ممنوعات هستند. غیبتش، حسادتش، سخنچینیش، ریباش، ریاش، جنگ، دعواش، فسق، فساد، زنا، صورتای لخت برهنه، دخترای نامحرم همه جا. تو حتی شامپون میخری، صابون میخری، همونجا با چه صورتی دختر لخت برهنه با زیبا را انتخاب میکنن مونن تا چی؟ تا ایمانای ما و شما را شکار کنن، تا ایمانای فرزندای ما و شما را بدزدن. یعنی دوست فقط کیسه دوست نیست، ایمان دوست، اخلاق دوست. انسان خبر نداره الکی چی؟ شکارش کردن، اخلاقش، ایمانش، علمش، جاهلش کردن. یعنی باید امت اسلامی خیلی باید حتما در همین مخصوص در همین زمان ها باید خیلی هوشیار باید باشن نسبت فرزندان، نسبت خودشان. کمی اگر که ما غفلت مونیم یا که به اهمیتی کنیم، اهل فساد اخلاق، ادب، آب و روح، عزت نفس فرزندامون خودمون میدزدن. ببین در همین زمان ما و شما انسان ها، اکثر ما و شما، یعنی فقط یک فکره چه خیلی کردم زیاد به دست بیارم. یعنی خودش فراموش میره که انسان قدرش خیلی بلنده. سبحان الله، از زمین و آسمان بلنده. الله تبارک و تعالی از لطف کرم مهربانی خودش ما رو خلق کرد و درجات ما و شما بسیار بلند برداشت و تمام هستی را برای ما و شما خلق کرده. سبحان الله. الله تبارک و تعالی در سوره مبارکه بقره بیان میکند، اعلان میکند که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا، هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا. در این دنیا، در این زمین هر چی هست الله سبحانه و تعالی برای ما و شما خلق کرده. الله یعنی درجات انسان خیلی بلنده. انسان قدر قیمت خودش نمیدونه. شب و روز دنبال، یعنی با جای اینکه دنبال رضایی الله سبحانه و تعالی باشد، دنبال چیه؟ دنیا است، نعمت های زدگذرای دنیا هستند. تا اونجا که چقدر از به خاطر به دست آوردن یعنی نعمت های زدگذرای این دنیا اهمیت فرزندان رو نمیکنند، تعلیم تربیت نمیکنند، نماز نمیخونند، زکات نمیتونند، حج نمیروند، ریبا میرن میگیرن. یکی از سنگین ترین گناهی که الله سبحانه و تعالی فرمود که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، بترسید از خدا، و ذروا ما بقی من الربا، ریبا را ترک بکنید. این کنتم داخل آیت میگه این کنتم مؤمنین، اگر شما مؤمن هستید. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله و رسوله. اگر شما نگذاشته ریبا را، پس آماده جنگ با الله و رسولش کنید. به خاطر پول اینا چیز دنیا چقدر از ما میرن کردیت میگیرن و ریبا میگیرن، فکر خودشون نمیکنن. سبحان الله، آینده نمیکنن. و از اون طرف مال حرام خانهش میاد تربیت تعلیم میکنن، میخرونن فرزنداش را، فرزند رشد نمو میکنن با مال حرام. پگه از این فرزندا چی منتظره وقتی که شما ما و شما با دست خودمون وقتی که فرزندان هم نمو کردیم با غایه رسیم با پول مال چیزی حرام. لا حول ولا قوة الا بالله. خیلی مهمه این طرف. هر جسمی که با حرام نشأت میکند کلون میشد، اون لایقه شایسته آتش جهنمه. پیغمبر خدا میفرماید برای رشد و نموی فرزندان مال حلال بسیار مهمه. روزی از روزها رسول الله سلام در دست مبارکه حسن نویراش دیدن که یک
خیرما خورده است. پرسید که از کجا است؟ این گفتن که مال صدقه است. گفت که فرزندم این مال صدقه برای ما شما حرام است. صدقه باید نخوریم. یعنی پیغمبر ما و شما اصلا چقدر اهتمام میکردن، نگاه میکردن، اهمیت میدن برای چی؟ تربیت تعلیم فرزندا. تمام حرکات رو باید احتیاط کنیم. چی کار میکنه فرزند، چی میخوره، چی میپوشه، در خونه چه خیلی رفتارش، کردارش، گفتارش نسبت پدر، مادر، اپا و خواهر، در خارج، در بیرون، در مکتب یا که در کارخانه، همه حرکات سکنانش باید ما شما تحت نظارت بگیریم که جوابگو هستیم نزد خداوند تبارک و تعالی روز قیامت. بخصوص زمانه ما و شما فتنه همه جا را برگرفته. چقدر از ما و شما هستن به خاطر پول چیز دنیا از همه چیزش میگذرن. نعوذ بالله. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در حدیث مبارکش پیشگویی کرد این زمانش ما و شما را، زمان فساد، زمان بسیار خطرناک که ایمان دزدان، اخلاق دزدان از همه جا در همه جا هستند. اومدن با همه برنامه‌هاشو که پیغمبر خدا فرمودن که عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بادروا بالاعمال الصالحه فتنا كقطع الليل المظلمه يصبح رجل مؤمنا ويمسي كافرا او يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا قليل. سبحان الله. تصور کنید از اون 1400 تقریبا 1500 سال پیش پیشگویی کردن پیغمبر ما علیه السلام زمان ما و شما را که فرمودن بادروا بالاعمال الصالحه، شما حرکت کنید بسیار اعمال صالحه انجام بدید، اعمال صالحه انجام بدید، کار خوب کنید، کار نیک زیاد کنید، حرکت کنید، زیاد بکنید. بادروا مسابقت بکنید از همدیگر. اینجا باید مسابقتگرا باید مسابقت کنن با هم دیگر. اما بنی بشر فرزندان آدم علیه السلام در چی مسابقت میکنن؟ از همدیگر حرکت مسابقت میکنن که چقدر یعنی خونه بزرگتر از حد همسایه‌ام بسازم، نه ماشین قیمت‌تر بخرم، مسابقت میکنن در به دست آوردن مال ناچیز دنیا. چقدر بسیار مولتر جمعش کنم. همه رغبت به سوی چی؟ به سوی دنیا. اما الله سبحانه و تعالی پیغمبرش چی فرمود؟ سابقوا الى مغفرة من ربكم و جنة عرضها كعرض السماء والارض. یعنی شما از همدیگر مسابقت بکنید به سوی به دست آوردن مغفرت خداوند و بهشتی که پهنایش زمین و آسمان میگنجند. حیاتش ابدی است، مرگ نداره، جوانش ابدیه، پیری نداره، کار مار گفتنی نیست در قیامت، غم و غصه و گشنه و تشنگی نیست. اینجا باید مسابقت کنن، باید مسابقت کنن. پیغمبر الله سبحانه فرمود که بادروا بالاعمال الصالحه، یعنی بشتابید به سوی انجام دادن اعمال صالحه. یعنی انسان را در روز قیامت یگان چیز فایدهش نمیارد مگر به اعمال صالحش. نه زن، نه فرزند، نه خانه، نه ماشین، نه بیزنس، نه تجارت، نه دوست، نه رفیق. یگانه چه اعمال صالح انسان خودشه. از دنیا هم میبرد چیره؟ اعمالش میبرد، نه یگان چیز را. یعنی باید مسابقه در انجام اعمال صالح و تربیت تعلیم فرزندها کوشش کن در کار. ادامه حدیث فرمود که پیغمبر صلی الله علیه و سلم که فتنن که قطع اللیل مظلمه، یعنی فتنه بلند می شود آیسته آیسته، مثل فتنه های مثل شب تاریکی، شب آیسته آیسته وقتی شب که می روه سیاهتر می شود شب. همین خیلی فتنه
بلند میشه آیسته آیسته تا چنده که برون سختتر میشه فتنه، پهنتر منتشرتر میشه فتنه، همه جا رو فتنه فساد در بر میگیره تا اونجا حتی در خانه شیطگی اونجا تبلیغ میکنه به سوی کفر، شرک، معصیت، گناه، فسق، فساد. اهل باطل با تمام هنرش میاد در خانت کجی خانتی دعوتت میکنه، اینقدر ظریف دعوت میکنه خود اهمیت نمیتی. فرمود که یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا، تا اونجا که انسان سحر بیدار میشه مؤمن است اما بیگاه میشه الکی کافر میشه. ایمسی مؤمنا و یصبح کافرا، یا که بیگاه مسلمان است پگاه الکی دین از دست داده. این چی بیان میکنه؟ همین اینترنت مگر نیست؟ تلویزیون، شبکه‌های اینترنتی، همه فساد فسق هستند. اونجا در عقل یگان انسان نمیگنجید که یعنی اینترنت چی است، تلویزیونش چیه، فلانیش چیه. اما این دین حق هست. الله تبارک و تعالی اون زمان پیغمبرش با خبر کرد که امتش با خبر کنه از این روزی که ما و شما هستیم، این زمانی که ما و شما در اون زمان زندگی میکنیم. یبیع دینه بعرض من الدنیا قلیل، دین که مقدس ترین چیز است نزد انسان، قیمت بهاترین چیز است، از همه قیمتتر ایمان انسان است. یعنی که ایمانش با مال چیزی اندک دنیا میتیه. میگن یعنی نه فقط ما و شما با نسبت فرزندامون بسیار سخت اهمیت، بلکه با خودمون باید اهمیت سخت بدیم. که فرزند از خانه میبروید اهمیت ندید، شکارچیان شکارش میکنن. دخترام اگر اهمیت ندیم، دستور به حجاب کامل نکنیم، تعلیم تربیه عفت پاکدامنی نکنیم، از خانه برو میکنن، شکارش میکنن. هزار یک چشم نگاه میکنن ببینن کجای بدن اعضای دخترای موشو میخوان تماشا کنن ببینن. اعوذ بالله. پدرش به اهمیت، به تشویش، فرزند دختر حجاب نداره. اعوذ بالله. این خیلی مسئولیت سنگین است روز قیامت. حساب حساب دقیق میشود. خداوند از ما و شما پرسش میکنه از همه اینها. علما فرمودن که نسبت تعلیم تربیت فرزندان الادب ثلاث انواع. ادب تربیت سه نوع می شود. ادب مع الله سبحانه و تعالی و ادب مع رسول الله صلی الله علیه و سلم و شرعه و ادب مع خلقه. یعنی بالای اصل سه اصل باید ما شما کار بکنیم. یعنی ادب باید ما شما فرزندان ادب تیم. یکی ادب نسبت الله سبحانه و تعالی، فرزندان ما شما باید یعنی ادب رعایت کنن، یعنی دستورهای الله سبحانه و تعالی را با شوق ذوق کنن که اطاعت فرمان برداری بکنن. و ادب مع رسول الله صلی الله علیه و سلم و شرعه، یعنی همین خیلی ادب نسبت پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم و شریعتش، یعنی اطاعت کردن از حبیب خدا صلی الله علیه و سلم، سنتهاش با جان دیل انجام دادن است. و ادب مع الخلق، و ادب نسبت خلق خدا الله سبحانه و تعالی، نسبت مردم با ادب با اخلاق یعنی معامله کردن، حرمت احترام طرف کردن است. و قال بعض الحکما، بعضی از حکما و حکیم ها و اندیشمندان فرمودند که الادب صور العقل،
فصور عقلك کیف شئت. یعنی ادب یک یعنی صورت عقل، یعنی عقل به سبب ادب فهمیده می شود. چقدر انسان یعنی که عقلش چقدر است، یعنی ادب صورت عقل است. فصور عقلك کیف شئت. پس عقل خیلی که تصویر میکشی بس تصویرش بکش. یعنی اگر بخوای که عقل خوب داشته ادب خوب باید داشته باشی. و قال الاخر العقل بلا ادب كشجر العاقر و مع الادب كشجر مثمر. بعضی از دانشمندان و حکیما گفتن که یعنی عقل که یعنی انسانی که ادب نداشته باشه، یعنی عقل به ادب مثل درخت بی میوه هست که درختی که نگاه میکنی میوه نمیتید، ثمره نمیتید، همین خیلی است، فایده نمیتید، از مهنتت به بهره میمونی. و مع الادب كالشجر مثمر. اگر که عقل با ادب باشه یعنی مثل میوه، مثل نهال میوه دار است. یعنی انسان اگر به ادب باشه یعنی عقلش نمایان نمیشه. یعنی که انسان با عقل همیشه با ادب داره. اولین چیز برای عقل چه؟ ادب، فراست است که خیلی این چیز مهم است که باید ما و شما نسبت این چیز باید اهمیت بدیم. و پیغمبر خدا سلام فرمودن که نسبت فرزندا که ادب اولادکم علی ثلاثه خصال حب نبیکم و حب آل بیته و تلاوت القرآن. برادر عزیز بخشش پیش می اومدین صفحه پیش پر میکردین دیگر رو جو میافتن. بارک الله فیکم. صفحه رو جوز کنین. زود بارک الله فیکم. خب پیغمبر خدا صلی فرمودن که ادب اولادکم علی ثلاثه خصال حب نبیکم و حب اهل بیته و تلاوت القرآن. یعنی فرزنداتون رو با سه چیز تربیت بکنید. یکم چیز حب نبیکم، تو فرزنداتون در خردسالی آشنا شدن با پیغمبر علیه السلام و حب نبیکم تو پیغمبر علیه السلام دوست بدارن از سین خردسالگیشون تو حب پیغمبر، دوستی پیغمبر سلام در اونها یعنی که ایجاد شد، پیدا شود. و حب آل بیته و دوم چیزی که دوستی اهل بیت پیغمبر سلام را در فرزندان زنده کنیم، تربیت بکنیم. و سوم تلاوت القرآن که فرزندان ما و شما از همون خردسالی قرآن یاد بگیرن، تعلیم بگیرن، تلاوت بکنن و حبی و دوستی قرآن ما در فرزندان ایجاد بکنیم. یعنی خیلی سه چیز خیلی مهم هستند برای فرزندان ما و شما. وقتی که انسان در خردسالگیش تعلیم تربیت میگیره، یعنی که آشنا با پیغمبر خدا صلی الله علیه و میشه، با اهل بیتش میشه، آشنا با تلاوت قرآن میشه، تلاوت میکنه، ایمان قوی میشه. این به منظره همون چیزی که در سنگ مینویسی در انسان نقش میبنده. اگر ما و شما فرزندان اگر تعلیم تربیت نتیم، قرآن آشنا نکنیم، علم نتیم، یک حیات دیگر فرزندان ما و شما عذاب میکشند به علم، به هنر. علما میفرمایند که ما و فرزندانمون زیادتر محتاج به سوی علم از خرد خوراک نه. چون که خرد خوراک انسان روز رو یک بار دو بار میخوره، اما انسان طول حیات نیازمند چی است؟ علم است.
در مقابل هر یک نفسی که میکشه میبره نیازمند علم است. یعنی که انسان اگر که چند لحظه اگر زانوی ادب نزنه و تعلیم تربیت علم نگیره طول حیات عذاب میکشه روی جهل ندانیش. بنابر همین یعنی ما و شما کودکامون از امون خرساله حرکت کنیم، تعلیم تربیت اسلامی درست شو بتیم. یعنی آشناش با دین، با قرآن، با پیغمبر علیه السلام، با اصحابش، تاریخ اصحاب پیغمبر علیه السلام براشون بازگو بکنیم. واقعا امت اسلامی بسیار بوی هستیم از لحاظ یعنی تعلیم تربیت دادن، یعنی قصه ها و تاریخ های واقعی هستند. دیگر ملت ها به خاطر اینکه فرزنداشون یعنی تربیت تعلیم بتین، یعنی فرزندش نسلی سالم و قوی تربیت بشوند و روحشو ببردارن، یعنی بزدل نشوند، هر نمود تاریخ را ایجاد میکنن، کینا بازی میکنن، هر نمود فانتاستیک و دیگه تربیت تعلیم میتین تا نسلی سالم تربیت شد. اما ما و شما سراسر یعنی تاریخ های واقعی داریم، نه فانتاستیک، نه دیگه قصه های دروغانی، بلکه تاریخ واقعی هستند که همش واقعیت داشتن. میخواستم در آخر اون قضیه، این تاریخ معاذ و معاویه رضی الله عنهما بازگو کنم. اون دو کودکی که خیلی جوان بودن، در حدیث بخاری و مسلم روایت شدگیه در باراش صحبت میکنن. پیش از غزوه بدر، همه ما شما غزوه بدر میدونیم که اولین غزوه بود، اولین جنگ بود با کفار در تاریخ. پیغمبر علیه السلام اصحاب جمع کردن، صف کشیدن. پیش از این اون دو جوان و طفل انصاری معاذ و معاویه رضی الله عنهما، طفل خیلی یعنی که کودک بودن، یک تاش سنی 14 ساله، دیگرش سنی 15 ساله داشتن تقریبا. آمدن پیغمبر علیه السلام زارا میکردن که ای پیغمبر، ای حبیب خدا، ما را ببر بعد جنگ ببر، ما آماده هستیم. یک تاش خیلی پشت خیلی بلند میشید که پیغمبر علیه السلام فکر من قدم بلند هستم، من یعنی آماده هستم. پیغمبر علیه السلام خیلی رحم دیل بودن، دلش میسوخت چون که خیلی یوش جوان بودن. اما سبحان الله این طفل های انصاری که تربیت کرده در دین مبین اسلام تربیت کرده بودن، پرورش یافته بودن، یعنی سراسر مهر و محبت پیغمبر علیه السلام بود اسلام، یعنی درد داشتن خدمت کنن در سخت ترین وقت در کنار پیغمبر علیه السلام باشن، کمکش کنن. حاضر بودن، زارا میکردن پیغمبر ما رو ببر غزوه، ببر جنگ، ببر، ما قوت داریم، آماده هستیم، جنگ هم میتونیم، حبیب خدا ببر. هر دش حرکت میکردن که رضاگی پیغمبر علیه السلام بگیرن و ببرن شو غزوه. در سخت‌ترین حالت کنار پیغمبر خدا سلام باشن و در خدمت و کمک پیغمبر خدا و نظارت دین خدا بکنن. آخر پیغمبر علیه السلام گفت مایل بریم. پیش از جنگ حبیب خدا سلام صرفا رو راست درست میکرد. یک تا قوی تا مبین دو تا قوی، مثلا ضعیف جسم میمون. تا اونجا رسید عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه، یکی از عشره مباشره است، یکی از مهاجرین هستند. سبحان الله نقل میکند من در صف حاضر شدم، در مبین دو فتیات، دو تا جوان که یک طرف دست راستم، دیگری طرف دست چپم، در مبین شغال دیدم که پیغمبر اسلام درست کرد، صفا را درست میکرد. همین خیل
یک تاش میگه از طرف دست راستم، یک تاش از طرف دست چپم صحبت کرد با من. یک تاش گفت که یا عمی، ایستا گفت که ای عمک، شما میشناسید ابو جهل؟ همه شما میدونید ابو جهل کیه؟ سردار قریش، مشرکین، ابو جهل. ایستا میگه عمک شما میشناسید ابو جهل؟ میشناسید؟ عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه سلام داد که چی کارش میکنی شما؟ میگه جواب داد که والله من شنیدم که این ابو جهل پیغمبر خدا سلام اذیت آزار از دشنام کردگیان تحمل ندارم بود، برداشت شد. کودک جوانه. عبدالرحمن بن عوف رضی الله عنه میگه که من تعجب کردم، میگه نگاه کردم کودک 14-15 ساله. ایستا میگه دیگران نبینن، از دیگران سبقت بگیرم تا انتقام پیغمبر خدا سلام بگیرم، تا دفاع رسول سلام ای دینش بکنم. تمام نکنم دیگر او طرف میگه که ای عمک یا عمی، ای عمک. دیگرش میگه ابو جهل نمیشناسی؟ حیرون زده میگه ایستا میگه دیگران نشنون، دیگران نفهمن تا مسابقه سبقت بگیرم. میگه بعد تو چیکار میکنی؟ هر دینش گفتن. یعنی والله اگر ببینمش، اگر چشم نمیکنم تا اینکه هلاکش نکنم یا خودم هلاک نشم، تا نکشمش یا که خودم کشته نشم در ایران. یعنی جوانان 14-15 ساله در صف جنگ در کنار پیغمبر خدا صلی الله علیه و چی وادارشو کرد؟ یعنی دفاع رسول الله صلی الله علیه و سلم تا اونجا که یعنی که با ارزش ترین چیزی که در مدویه داشتن حیاتش بود، به خاطر دفاع پیغمبر صلی الله علیه و سلم و نصرت دین خدا، یعنی که آماده در راه خدا انتقال کردن. حالی ما و شما فرزندای 14-15 ساله ما چیکار میکنن؟ حالی فرزندای ما میلش خدمتمون کلانترا چیکار میکنیم؟ چقدر سنتای حبیب خدا ضایع میشوند. امروزه دین خدا را که خیلی از ما و شما کم هستن که نصرت منتشر بکنن، همه چسبیدیم به دنیا دا، فقط شب روز دنیا. سبحان الله. 14-15 ساله فرزندای اصحاب پیغمبر خدا صلی الله علیه و اون انسان هایی که در مکتب رسول الله صلی الله علیه و تربیت منشأ یافتند. میگه وقتی نگاه کردم که دیدمش از اون طرف ابو جهل مبین مردم میرفت نگاه میکرد. بعد گفتمش که وای ابو جهل که میکوش های انسان. میگه وقتی نشوندم دویدن دو از طرف همون نگه پریدن رفتن تا به خطش رسوندن. سبحان الله. گشتن اومدن خیلی خرسند که دفاع پیغمبر خدا صلی الله علیه و کردن. سبحان الله. امروزا سبحان الله چقدر اگر پیغمبر صلی الله علیه و امروزا از چی بسیار رنج میکشن، درد میکشن، از دشمنان دین، نه از خود امت اسلام. چقدر به اهمیتی، چقدر به احتراماتی نسبت پیغمبر خدا، نسبت دین خدا. اکثر ما شما در خواب غفلت هستیم. حیات رفت، حیات دوباره بر نمیگرده. پیغمبر صلی الله علیه و فرمود کدوم یک از ما اینا به خط رسونده؟ حیرتش میگو من میگفت نشون بده شمشیر نشون، هر دین شمشیرش آلوده به خون بودن. پیغمبر از اسلام فرمود که هر دین شما کشتینش. ابو جهل که اینقدر اذیت از پیغمبر خدا رسول الله صلی الله علیه و پس برادران عزیز بر بگردیم به سوی الله، به سوی دین خدا. دین خدا را حرکت کنیم، بیاموزیم، فرزندان را تعلیم تربیت دینی بدیم، کمک و نصرت دین و منتشر دین خدا بکنیم که حیات خیلی زود گذره، خیلی رفته.
تو میگرده که علاکه تمام امر پشت سرش دیگر هرگز برده میگرده. بنابر همین حضر شانس هست ما حیات هستیم بر بگردیم به سوی الله و رسولش، قرآن و سنت یاد بگیریم، به کودک و فرزند تعلیم بدیم. وقت تمام شد و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.